سلام وقتتون بخیر. من ندا هستم، دکتر داروساز. میخوام توی این کانال یه سری اطلاعات دارویی و بهداشت پوست و مو رو در اختیارتون بذارم. اگه فکر میکنید اطلاعات من براتون مفیده، ممنون میشم منو دنبال کنین و به دوستان و اطرافیانتون معرفی کنین. امروز توی این ویدیو میخوام در مورد محافظت‌ها و نیازهای دست باهاتون صحبت کنم. چون دست ما یکی از اعضای بدنمونه که مثل صورتمون عموماً بدون پوشش لباسه و در معرض آفتاب و فضای بیرونی مستقیم قرار میگیره. به خاطر همین به یه سری از محافظت‌ها نیاز داره. اولین محصولی که میخوام بهتون معرفی کنم همین مرطوب کننده های عادی هستند که بین دست و صورت مشترک هستند و باعث میشن که از خشکی دست جلوگیری بشه و باعث رطوبت رسانی و آب رسانی به پوست دست میشن. این دیگه ابتدایی ترین کاریه که میشه برای دست انجام داد. یک مرطوب کننده ساده بهش بزنیم. محصول بعدی که میخوام معرفی کنم کرم های مرطوب کننده آبرسانه مخصوص دست و ناخونه. یعنی این کرم ها تخصصاً برای دست درست شدن و موادی که دارن باعث میشه که پوست دست رو به خوبی تغذیه کنن و از اون محافظت کنن و باعث میشه لایه خارجی پوست دست تقویت بشه و نذاره که پوست دست ما آسیب ببینه. پس یه حالت محافظتی برای پوست دست ما داره. محصول بعدیمون محصولات اورئوسرین هستند که برای پوست هایی که خیلی خشک و آسیب دیده هستن استفاده میشه و خشکی بیش از حد پوست رو از بین میبره. مخصوصا برای این فصل که فصل پاییزه و فصل بعدی که زمستونه که پوست به شدت خشک میشه، میتونیم از این محصولات استفاده کنیم تا خشکی بیش از حد پوست دست رو برطرف کنیم. چون خشکی بیش از حد خودش باعث آسیب میشه، باعث میشه در بعضی موارد انقدر خشکی زیاده که باعث میشه خون بیاد، دست زخم بشه و باعث آسیب های خیلی زیادی میشه. پس بهتره اگه پوست خیلی خشکی دارین از کرم های حاوی اورئوسرین استفاده کنین که یک مرطوب کننده خیلی قوی هستن برای پوست خیلی خوب. محصول بعدی که میتونیم برای دست استفاده کنیم ضد آفتاب ها هستن. ضد آفتاب مخصوص دست نداریم، ولی چون دست ما عموما بدون پوششه، حداقل این ناحیه‌اش هیچ پوششی نداره، اگه ما دستکش دست نکنیم در معرض آفتاب قرار میگیره و مستعد ایجاد لک برای آفتاب میشه. پس بهتره که برای جلوگیری از لک شدن پوستمون و همچنین محافظت پوست در برابر اشعه های UV A و B از ضد آفتاب برای دستمون هم استفاده کنیم تا آسیب نبینه. حالا اینجا 2 محصول تخصصی برای دست داریم. یکیش ضد لک و تیرگی دسته که این کرم برای لک های دست استفاده میشه. بعضی از افراد هستن که روی دستشون لک هایی دارن که حالا این لک ها ممکن ناشی از آفتاب باشه، ممکنه ناشی از زخم، سوختگی و اسکار باشه که این کرم مخصوص اون لک هاییه که روی دسته و باعث میشه که اون لک ها از بین برن و پوستمون خیلی شادابتر و بشاشتر دیده بشه و دیگه لکی نداشته باشه. پس اگه دستتون لک داره میتونید از کرم های ضد لک دست استفاده کنید. کرم های ضد لک صورت هم میشه به دست زد، ولی این کرم ضد لک یه مقدار، چون مقصد دسته، یه مقدار ملایمتر عمل میکنه و برای دست بهتره.
محصول بعدی کرم ضد چروک دسته که این محصول برای کسایی که مقدار سنشون رفته بالا و دستشون چروک شده میتونن استفاده کنن. یه ضد چروک خیلی ملایمیه که برای دست استفاده میشه و باعث میشه که چروک‌های دست از بین بره و همچنین باعث میشه که سد دفاعی پوست بدن ما تقویت بشه و باعث این میشه که از پوست دست ما دفاع بشه و این سد دفاعی استحکام داشته باشه و به پوست دست ما آسیبی وارد نشه. پس این هم کرم ضد چروک دست بود که مخصوص دست این برند اومده زده. خب دوستان، توی این ویدیو سعی کردم یه اطلاعات کاملی در مورد محصولاتی که برای دست استفاده میشه بهتون بدم. امیدوارم که این اطلاعات براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی دارین توی کامنت از من بپرسین و اگر اطلاعات من براتون مفید بود ممنون میشم سابسکرایب کنین، لایک کنین و به دوستان و اطرافیانتون معرفی کنین. ممنون.